مردم به خاطر چی بجنگه؟ غرق حکومت غرق در فساد است. حکومت سران حکومت وزیرا مصروف عزیزند که از افغانستان پول پیدا کنند و برن به طرف خارج. گوشت وزارت دفاع را که یعنی تمام شرکت ها عریضه کرده در خانه خود داوطلبی کرده، یک کیلو گوشت دیگر قراردادی حاضر است که 220 افغانی بیته، مگر وزیر داخله 420 قرارداد کرده. این در طول 3 ماه 800 میلیون فرق ازی هست، در 800 میلیون معادل 10 میلیون دلار. شما فکر کنین در یک سال 40 میلیون دلار وزیر داخله دوزی میکنه در این شهر. آیا ای بچه های مردم به خاطر 10,000 افغانی میره خود را کشتن میته؟ ما ملا را میگفتیم که ملا دوزی میکنه، ملا رزگک چوکی ها را میفروشه، مگر ای از ملا کده ای سر ملا را خاریده. امروز مسیر از پیش مردم افغانستان گم شده. امروز نهادهای امنیتی در یک خلای مدیریتی قرار داره. شما ببینین وزارت دفاع وزیر نداره. بلیاز خدا در این شرایط جنگی ما وزیر نداریم. لوی درستیز افغانستان سفر رفته. وزیر داخله یک فرد غیر مسلکی است. ما امروز در فضای مجازی دیدم نشسته که معاون اول رئیس جمهور در جای ششته که دکتر عبدالله محب او در بالا ششته و معاون رئیس جمهور مثل یک کارمند عادی از او در پیش از او ششته. از برای خدا این چی حال است؟ غور در حالت سقوط است، ولسوالی ها در حالت سقوط است. جناب رئیس محترم فاجعه عظیم و علمناکی است. از برای خدا کمک کنین به این مردم بدبخت، مردمی که از سنگر مقاومت دفاع میکنن از این نظام. چی بد کردن اینا کسبه یا کمک نمیکنن؟ اگر کمک نمیکنین فروختین خو خبر کنین مردم چی ضرورت جوانای مردم بکشتن شوه. فراد 10 ولسوالی دارد، 10 ولسوالیش 3 ولسوالی مانده، 2 ولسوالیش پرش سقوط که یک بار. این چی حالت است؟ ما در این شک نداریم که معامله بین خارجی ها و بین حاکمین ارگ است. فراق قماندان های میان اعمال سخی غفوری کسی است که ما هفتوار 30 لک 40 لک درآمد دارد از پوست هایی که معامله میکنن. تنها پریشب در ولسوالی لاش جوان بیش از 100 نفر کشته و زخمی داشته. اینا مادر دار، اینا فامیل دار، اینا خانواده داره. لطفا پیش روی از معامله رو بگیرین، لطفا دیگه روی عبدالله و غنیر نشورین. او چاپلوسایی که شرم ندارن میگن وزیر داخله تو بود وزیر دفاع. در می صحنه می پارلمان شما علنی کمپاین برشان نمی کردین. خجالت بکش از خون مردم، بشرمین از خون مردم. بسم الله الرحمن الرحیم و بین استعین جناب رئیس، هیئت اداری، وکلای با عزت مردم افغانستان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جناب رئیس، وکلای با عزت، مردم به خاطر چی بجنگه؟ غرق حکومت غرق در فساد است. حکومت سران حکومت وزیرا مصروف عزیزند که از افغانستان پول پیدا کنند و برن به طرف خارج. جناب رئیس صاحب یک گپ ما توجه داشته باشین. وکیل صاحبا جناب رئیس صاحب، وزیر داخله گوشت وزارت دفاع را که یعنی تمام شرکت ها عریضه کرده در خانه خود داوطلبی کرده. یک کیلو گوشت دیگر قراردادی حاضر است که 220 افغانی بیته، مگر وزیر داخله 420 قرارداد کرده. این در طول 3 ماه 800 میلیون فرق ازی هست، در 800 میلیون معادل 10 میلیون دلار. شما فکر کنین در یک سال 40 میلیون دلار وزیر داخله دوزی میکنه در این شهر. آیا ای بچه های مردم به خاطر 10,000 افغانی میره خود را کشتن میته؟ ما ملا را میگفتیم که ملا دوزی میکنه، ملا رزگک چوکی ها را میفروشه، مگر ای از ملا کده ای سر ملا را خاریده. این دوزها را باید رئیس جمهور جمع کنه. این شطور بازاره باور کنین، به خدا قسم برتان یاد میکنم 40 میلیون دلار پول مردم افغانستان است که در طول یک سال 7 میل میشه.
یک نفر از جبه نان نداره، 10,000 ماش برش میه. جناب رئیس، موضوع دوم ما شمال افغانستان است. شمال هر باری که یه نمی پیرکی 80 ساله از امریکا پایش آمده می آقای خلیلزاد، این خواهد افغانستان تباه کرده، در تاریخ افغانستان به افغانستان ای تباه کرده. هر باری که آمد یک ولایت افغانستان سقوط میکنه یا یک ولسوالی. شمال افغانستان در حالت سقوط از بدادش برسین. ولسوالی شورگر دیروز 50 نفر کشته و شهید شده و دیگرانش هم در حالت اسیر شدن است. یک کسی نیست که یک گلاسه او برش برسانه. ولسوالی زاری مکمل سقوط کرده. در 20 کیلومتری 30 کیلومتری شهر مزار شریف طالبان وجود داره. در ولسوالی چمتال در حالت سقوط است. فقط حلقه مزار شریف. جناب رئیس محترم، وکلای عزیز، به جریان قرار دارین که چند روز پیش فاجعه بسیار عظیم و خطرناک در ولسوالی شهرک و ولسوالی تولک به وقوع پیوست. دلایل ازی جناب رئیس محترم، امیدوار هستیم که متوجه باشین امی موضوع تولک. تولکی که در طول 10 سال در زمان ریاست جمهوری دکتر صاحب نجیب الله شهید هیچ کس نتونست این سنگر شکست بده. جناب رئیس، یک هفته دوامدار این مردم بدون آب بدون مرمی صدا کردن، فغان کشیدن، ناله کردن. نه حکومت محلی به دادشان رسید و نه حکومت مرکزی. تمام سکتورهای امنیتی را زنگ زدیم، تلاش کردیم، متاسفانه هیچ کس به دادی از یان رسید. حتی یک تیاره گزمه ای را به خاطر تقویت مورال ای رزمندگان راستین کسی نفرستاد. همه جام شهادت نوشیدن، بالاخره دشمن کلگی جوانای ما را به خاک و خون کشان. جای نهایت تاسف است. کسی که سنگر مقاومت یا زوره، شما به جریان قرار داشته باشین که در وقت قهرمان ملی عامر صاحب احمدشاه مسعود چی داشت؟ با یک تیاره باور به خداوند بکنین، ای ماخ صاحب شاهد است که هم نیرو فرستاده میشد، هم مرمی فرستاده میشد، هم پول فرستاده میشد. مردم از سنگر خود دفاع میکرد. کجا است آل بلک هاک؟ کجا هستی وزارت دفاع که تانک ها و هاموی هایی که قهرمان های ببر های کاغذی میرن تسلیم میشه به طالب ها، او رو بمبارد نمیکنه؟ همونا میآید سنگرهای مدافعین شکست میتن. کجاست خیزش های مردمی امنیت ملی که قماندان خیزشی رئیس آمیر امنیت ملی ولسوالی چیخ میکشه کسی به یک هفته به دادش نمیرسه؟ از برای خدا این چی حال است؟ غور در حالت سقوط است. ولسوالی ها در حالت سقوط است. جناب رئیس محترم، فاجعه عظیم و علمناکی است. از برای خدا کمک کنین به این مردم بدبخت، مردمی که از سنگر مقاومت دفاع میکنن از این نظام. چی بد کردن اینا کس به یا کمک نمیکنه؟ اگر کمک نمیکنین فروختین، خو خبر کنین مردم چی ضرورت جوانای مردم بکشتن شوه. جناب رئیس محترم، توقع ما جدا از شما مینهیسی یک مسئول، مینهیسی یک هموطن، صدای ما به گوشی کسی برسانین که کی میشنوه همی صدای مردم غوره. کی هست همی مسئول؟ کی هست همی نفر؟ کی هست همی سرقماندانی علا؟ جناب رئیس، شما ببینید که در 34 ولایت هر روز خون میرزه. در هر ولایت که باشه او وطن ماست، خانه ماست و دل هر افغان که وجدان داره باید بسوزه. و یکی از اینا وزی ولایت فراز. فراد 10 ولسوالی داره. 10 ولسوالیش 3 ولسوالی مانده. 2 ولسوالیش پرش سقوط که یک بار. این چی حالتی است؟ ما در این شک نداریم که معامله بین خارجی ها و بین حاکمین ارگ است. و ایره نمیتونیم که چشم پوشی کنیم بگیم امن و امان است، ولایت هیچ گپ نداره. از کابل شروع کنیم تا دورترین ولایت همین حالت است. در فراق قماندان های میان اعمال سخی غفوری کسی است که ما هفتوار 30 لک 40 لکی درآمد داره از پوست هایی که معامله میکنن. از کسایی که به زمانت میگه ما ولسوالی ها نگاه میداریم یا حاضر از جان خود بده به اون مردم روان نمیکنه، کسایی روان میکنه که فقط برش درآمد داشته باشه. تا چی وقت مردم بگه که آرامی است؟
تنها پریشب در ولسوالی لاش جوان بیش از 100 نفر کشته و زخمی داشته. اینا مادر داره، اینا فامیل داره، اینا خانواده داره، به هر اساسی که لباسی نظامی رو پوشیده، یا از نهایت مجبوریت و بیکاری یا از وطن دوستیش است. دیگه علت خو نخواد داشت. اما تا چی وقت به اصطلاح پارلمان افغانستان، به اصطلاح ولسی جرگی افغانستان خاموشی مرگبار میگیره بر خود؟ تا چی وقت منتظر میمانه که عیسای و سیایی برشان تصمیم بگیره؟ حداقل واقعیت خوب بر مردم بگوید. همین جرأت خوب بکنید بیرون برای بگوید این معامله است، این جنایت است، این خیانت است به حق از این مردم که ما خون از اینا رو میریزیم. اگر قرار تسلیم بده ولایات، پس چرا خون ریزی میکنه؟ اگر تنها امکانات بهانه است آقای رحمانی، پس چرا ایرات که یک قلوردوز ولسوالیاش سقوط میکنه، مزار که قلوردوز ده وجود سقوط میکنه ولسوالیاش، این غور فرا امکانات نداره. لطفا پیش روی از معامله رو بگیرین، لطفا دیگه روی عبدالله و غنیر نشورین. او چپلوسایی که شرم ندارن میگن وزیر داخلی تو بود، وزیر دفاع، در می سن همی پارلمان شما علنی کمپاین برشان نمی کردین. خجالت بکشی از خون مردم، بشرمین از خون مردم، دیگه خود نماینده های مردم نگوین. تا چی وقتی وطن با فروش میرسانین؟ تا چی وقت به خاطر ماندن در چوکی مثل غنی و عبدالله سر خم میکنین، میگین باشه که اینا خوب هستن؟ خب پس با مردم افغانستان بگوی جنگ نکنه. فرزنده های مردم افغانستان هر روز جنازه از فرا انتقال میکنه به ولایات مختلف، غیر از فرا که اونجا جان خود از دست میتر. مردم واقعا به تنگ آمدن، واقعا که گوش خر بهتر باید از گوش کر. در این مملکت گوش های حاکمین افغانستان کر شده. اونایی هم که دلسوز است هر یکی با یک نه معامله میکنه، پنهان میکنن. بگوی وطن فروشیست، بگوی که در زمستان میگه صلح است، در تابستان. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب رئیس وزایت اداری و کلاه معزز، حاضرین محترم در تالار، سلام صبح همگی بخیر. جناب رئیس، وضعیت امنیتی کشور یک حالت بحرانی را به خود گرفته. ما به کجا روان هستیم؟ بیایید منیس نماینده واقعی مردم افغانستان، مسائل قومیت بگذارم کنار، پشتون و تاجیک و ازبک و هزاره را بگذارم کنار، منیس افغان، منیس اولادان، اولادای راستی نزی وطن که مردم هر لحظه توقع از اونا، امید از اونا، چشم از اونا طرف اجراات و طرف کارکرد و کلاه مردم با تماس از اونا با وکلا هستند. بیایم ما در این شرایط اساس رئیس جمهور افغانستان وقت بگیریم، بریم از رئیس جمهور افغانستان بخوایم که وضعیت چکار میکنه، چی برنامه داره. این حکومت ملکیت شخصی رئیس جمهور افغانستان نیست. این حکومت حاصل خون لکه‌ها شهید است، لکه‌ها شهید نیروهای امنیتی کشور است. ببینیم برنامه رئیس جمهور واقعا کاسه زیر نیم کاسه وجود دارد. اگر واقعا رئیس جمهور پلان از او، تر از او، برنامه از او مورد قناعت ما قرار گرفت، ما مردم خود قناعت بدیم، همه ما در کنار رئیس جمهور به خاطر دفاع از جمهوریت، به خاطر دفاع از نظام، به خاطر دفاع از دستاوردهای دو دهه اخیر استاد شم. اگر دیدیم که رئیس جمهور تر از او، پلان از او، برنامه از او مورد قبول ما نبود، حداقل ما جواب داشته باشیم برای مردم خود، مردم خود قناعت بدیم، مسیر برای مردم خود مشخص بدیم. امروز مسیر از پیش مردم افغانستان گم شده. امروز نهادهای امنیتی در یک خلای مدیریتی قرار داره. شما ببینین وزارت دفاع وزیر نداره، بلیاز خدا در این شرایط جنگی ما وزیر نداریم. لوی درستیز افغانستان سفر رفته، وزیر داخله یک فرد غیر مسلکی است. ما روز در فضای مجازی دیدم نشسته که معاون اول رئیس جمهور در جایش ایشته که دکتر عبدالله محب، او در بالاش ایشته و معاون رئیس جمهور مثل یک کارمند عادی از او در پیش از او ایشته. این وضعیت کجا روان است؟ ما طرف بحران میریم. بیایم به خاطر خدا، به خاطر آینده از این سرزمین، به خاطر ادای مسئولیت، ما یک نشست را عاجل ترتیب بدیم با رئیس جمهور افغانستان. وضعیت از رئیس جمهور بخوایم که چی برنامه داره، از او وضاحت بخوایم در این راستا. اگر ما دست به کار نشویم و ما محکوم تاریخ میشیم، مردم افغانستان ما را محاکمه خواهد کرد. تشکر از توجه شما. خداوند توانا و دادگر، با اجازه جناب رئیس و کلای با عزت مردم افغانستان، ما اولا بروح شهدای سنگرهای داغ نورد در تمام ولایت افغانستان درود میفرستم و برای آنها میگم که شما قهرمانان گمنامی هستین که به خاطر وطن خونهای خود ریختاندین، ولی روسیا کسانی هستند که در
اریکه قدرت نشسته هستند در سخت‌ترین شرایط برای شما کمک نکردند. شما رزم میدین، جان به جان آفرین سپردین و تاریخ ساختین، ولی دی به جمع کردن پول و پیسه نوکرانی هستند که روسیای تاریخ هستند و ملت افغانستان روزی از اینها سوال جواب خواهد کرد. جناب رئیس، همونطوری که حکومت مرکزی در باب حکومتداری، در باب اقتصاد انکشاف مردم غور را فراموش کردند، متاسفانه در این روزها که سنگرهای داغ نبرد در تمام مناطق غور جریان داره، اندکترین توجهی را حکومت برای مردم غور نمیکنه. شما دیدین که در اولسوالی تولک مردم تا لحظه جنگیدن که همه ایشان کشته و زخمی و اسیر شدن، ولی متاسفانه جزئی ترین توجه همی حکومت برای مردم غور نکردن. در طی یک هفته سه اولسوالی سقوط کرد، اولسوالی ساغر، اولسوالی شرک، اولسوالی تولک، همه ایشان سقوط کرد، ولی چهار اولسوالی دیگه هم در حالت سقوط است. جناب رئیس، این چه وضعیتی است؟ همین کسی که در وزارت دفاع آمدن عنوان کردن که من دشمن را سرش را میزنم، سنگرش را میگیرم، امروز متاسفانه در بستر مریضی نشسته است، سربازای ما سرشان زده میشه و سنگرهایشان گرفته میشه. همین برادری که در وزارت داخله در ماه مبارک رمضان برای موتربان ها خرما توزیع میکردن، این برادر چرا در سنگرهای داغ نبرد آب توزیع نمیکنند برای سرباز تشنه؟ برای سرباز گرسنه چرا نان نمیرسانند؟ رفتن چوکی را گرفتن، در اونجا نشسته هستن، مردم دیگر هم اجازه نمیدن. جناب رئیس، به عنوان یک قوه صدای خود را بالا کنین. اگر همه شما همدست شده این که مردم افغانستان را به مسلخگاه ببرین و هر روز در گوشه و کنار این سرزمین مردم افغانستان کشته شوند، نابود شوند، که گپ جدا است، در غیر اون باید داخل اقدام شوین. ما سرزمین هایی را در غور داریم که در اوج قدرت طالبان ها نلرزیدند، نهراسیدند، تسلیم نشدند، امروز نگران هستند. اونها بی غیرت نیستن. عدم توجه حکومت اونها را بیچاره کرده، مظلوم کرده. عدم نارسایی اینها اونها را بیچاره کرده. مهمات نیست، تجهیزات نیست، تلفنشان جواب داده نمیشه، با مشکلاتشان رسیدگی نمیشه. همه اینها در چوکی‌ها نشسته هستند و پوست پول جمع کردن و فرار کردن از کشور هستند و پارلمان افغانستان هم خاموش. جناب رئیس، به داد مردم افغانستان برسین. وکیلای مردم افغانستان بیاید متحد شین. بسید چین، همه ما و شما را میکشن. دموکراسی و حکومت. جناب رئیس، ما فکر میکنم که پارلمان افغانستان فقط یک تروبین شده برای ارائه خبرهای منفی و روی شکنی مردم افغانستان و خصوصا روی ارگانهای امنیتی و دفاعی. پارلمان افغانستان مسئولیت دارد در وضعیت بحرانی کنونی، باید که مسئولیت بگیرد. هم مردم افغانستان پرسان میکنند که پارلمان در این وضعیت چی میکند و هم جامعه جهانی پرسان میکنند که رول که پارلمان افغانستان بازی میکنه و چی است. باید که باید اعتراف کنیم که ما باعث پارلمان و نماینده مردم افغانستان ناکام ماندیم. ما نتونستیم که یک کمیته را ایجاد بکنیم که موضع یا پروسه صلح را جدا زیر نظارت بگیره و همچنین وضعیت امنیتی در مملکت. شما هم نمیل فعل مصروف نوتاتون از جناب رئیس، پیشنهاد میکنم که اگر ما بالاخره اگر تصمیم بگیریم یک کمیته فعال که واقعا هفته یک روز جدا مسئولینه که پروسه صلح را پیش ببرند بخواین و ببینن که در کجا مشکل وجود داره و ما به عیس نماینده مردم افغانستان صدای خود را باید بلند بکنیم. اگر جامعه جهانی همکاری نمیکنه، اگر ممالک منطقه‌ای پروسه را میخواهد که بزلاب تخریب بکنن و یا کسانی که هستن میخواهد که پروسه پیش بره، چی است و ما چی کرده میتونیم؟ و ما باید جدا موضوع امنیت افغانستان مهم از جناب رئیس، کمیته که بتونه هفته یک روز مسئولین امنیتی را بخواهند. ما اما به اسلام امکانات محدودی که داریم و جنگ را که مخالفین نظام فعلی و گروه های توریستی در افغانستان برای انداخته، چطور شود که تمام امکانات ما عادلانه و مسئولانه تقسیم شوند؟ دوستان که اعتراض میکنن اینجا راه حلش نیست. اگر ما یک کمیته که جدا بررسی کنه و این مسئولین امنیتی را هفته وار بخواهد و ما چی میتونیم که رول را بازی کنیم؟ چه قسم میتونیم که صدای مردم خود باشیم؟ چطور میتونیم که از جهان خواسته شیم
ما بسیار به شکل غیر مسئولانه پیش بریم و فقط نظارگر هستیم که چی میشن و دیگرا برای ما چی تصمیم بگیرند. ما مسئولیت داریم در پروسه. جناب رئیس، هم در پروسه صلح طالبان میخوان که وقت کشی کنن و فکر میکنن که از راه جنگ پیش میرن. شما در مجلس که در پاکستان بود و من هم در مجلس بودم، شما دیدین که در مجلس اختتامی در مملکت عمران خان چی گفت؟ گفت ما میخوایم که انتقال سیاسی سلامه صورت بگیره. عمران خان چی کاره بود که منتظر است که انتقال سیاسی صورت بگیره در مملکت؟ اینو باید مردم افغانستان مسئولیت بگیره، صلاحیت داشته باشه و تصمیم بگیرن و پارلمان فکر میکنم خاموشانه منتظر است که چی میشه. هر چقدر که ما ارگان های امنیتی خود رو تخریب بکنیم، این انتقاد به جای نمیرسه، بلکه ما در روی شکنی رول بازی میکنیم. باعث نماینده مردم ما باید که هم با بودا روی بودیم، جایی که کمی کار است باید همکاری بکنیم و با در بسیج مردم در وضعیت کدونی باید با رول جدی رو بازی کنیم. جناب رئیس لطفا مسئولیت بگیریم، لطفا کمیته تعیین کنین و لطفا همکار باشین.